سلام، من رایانم. سلام، من سروشم. از چنل برین ویوز اومدیم تا در مورد یک مسئله قشنگ امروز صحبت بکنیم. چی است مسئله قشنگ اون؟ مسئله قشنگمون اینه که ما توی دو تا ویدیوی قبلی یکیشون در مورد این صحبت کردیم که چجوری می‌خوایم بریم دیت و چجوری آماده بشیم. ویدیو بعدیش هم در مورد این بود که آقا وارد رابطه شدیم، حالا چجوری بتونیم رابطه رو به صورت خوب جلو ببریم و رابطه خوبی داشته باشیم. خب رایان جون، نظر تو چیه؟ چیز جدیدی داریم توی پارت دومش. توی پارت دوم می‌خواستیم در مورد این صحبت بکنیم که چجوری از نظر شخصیتی بخوای آمادگی کامل رو داشته باشه واسه این قضیه. یعنی تعهدی که میخوای داشته باشی چجوری باید باشه، چه مدل تعهدی رو دنبال چی داری میگردی، از نظر احساسی چجوری آماده باشی برای هر اتفاقی که ممکنه بیفته، اینکه تایم کافی رو بخوای بذاری برای پارتنرت و انرژی. آره این خیلی مسئله مهمیه. آره و انرژی که داری و انرژی که میخوای بذاری داخل رابطه چجوری میتونه باشه ها. آره به نظرم خیلی مسئله مهمیه که تایم یعنی بتونی اون زمانی که میخوای با طرف مقابل تو بگذرونی و خوب مدیریت کنی. خیلی اتفاقا به نظرم خیلی چیز لب مرزه، یعنی اگه حدی بگذره خیلی زیاد میشه، ولی اگه حدی نگذره و کمتر از اون باشه خیلی سرد میشه همه چی. این خیلی چیز مهمیه که چجوری و چگونه اینو تنظیم کنی که آقا نه زیادی باشی نه خیلی کم باشی. این واقعا چیزیه که به نظر میاد مهمترین چیزهایی که داخل رابطه وجود داره. آره 100%. اون تایمی که میخوای بذاری چجوری باید اون تایمتو اصلا استفاده بکنی، میدونی به چه چیزهایی باید توجه بکنی تو اون تایمی که داری. سروش، چه چیزهایی هستن که باید بهشون توجه بکنی موقعی که داری تایمتو میگذرونی با پارتنرت؟ به نظر من چیزی که وجود داره اینه که هر دو تا طرف باید با هم تو موقعیت‌های مختلف قرار بذارن. یعنی چی؟ یعنی مثلا من و خانم خودکار، این خانم خودکار در حال حاضر دوست دختر منه. خب من و خانم خودکار این نه باشه که فقط خانم خودکار بیاد خونه ما یا من فقط برم خانم خونه خودکار. خب مثلا بتونم با خودکار جون بریم رستوران با هم دیگه، با خودکار جون بریم مهمونی، دوستای همو بتونیم ببینیم، تو وقت گذروندنی که با هم داریم تفاوت ایجاد کنیم و بتونیم تو موقعیت‌های مختلف هم دیگه رو بسنجیم. یعنی چی؟ یعنی یه شخصیت‌های وجود دارن وقتی که جلوی دوستاشون هستن آدمای راحتی نیستن، جلوی خانواده‌شون یه شکل دیگه. منظورم اینه که جلوی خانواده‌اش بری ببینیش، منظورم که ممکنه اخلاق هر شخص توی هر موقعیت متفاوت باشه. واسه همین تو باید تلاش کنی توی این مدت اخلاق طرف اول از همه متوجه بشی چجوریه. تو ممکنه مثلا با خانم خودکار که دوست شدی توی یک ماه اول رابطه فقط باش بری رستوران غذا بخوری، تو هیچ وقت نمیتونی تشخیص بدی که اون خانم داخل محیط دوستاش چجوری برخورد میکنه. به نظرم تو اول از همه باید اینو بتونی مدیریت کنی که همه جا تو وقتی که با پارتنرت میذاری وقت بگذرونی. نظر تو چیه در مورد اخلاق؟ یه سوال بذار ازت بپرسم. در مورد اخلاق میگن که ببین شما اخلاق هر کسی رو که میخواین خیلی خوب بدونین، بشناسین، بهترین راهش اینه که بتونین اخلاق طرفتون رو با خانواده ببینین که چه جوریه. یه چیز دیگه نمیگفتن اخلاقش رو میخوای بشناسی باش برو مسافرت. ببین تو یه سری معیارهای مختلف رو برای اخلاق نیاز داری. آره. اینکه صمیمیت رو تو خانواده میتونی ببینی، سختی و خستگی رو داخل مسافرت میتونی ببینی، میدونی؟ آره من اینو خیلی برای شخص من این خیلی چیز مهمیه که آقا اگه طرف من که الان خودکاره به خانواده‌اش احترام نذاره، این معنی اینو میده که اون طرف احترام گذاشتن رو یاد نگرفته. پس تو توقع نداشته باش به تو احترام بذاره. میدونی منظورم چیه؟ منظورم که آقا همه چی گل و بلبله، اوکی، ولی یه جایی به روزمرگی میرسین. یعنی چی؟ 1 سال با هم دوستین، 2 سال با هم دوستین، 3 سال با هم دوستین، اون تراوت اول رابطه طبیعتا نیست دیگه و خیلی عادی تر با هم برخورد میکنین. این باعث میشه که آقا طرف دیگه اونقدر رعایت حال تو رو نکنه، میدونی، و اخلاق واقعی که توی حالت عادیش هست رو بهت نشون بده. این قضیه باعث میشه که یهو بری جا بخوره، ببینی که آقا من تا دیروز با این دختر صحبت میکردم، من با این پسر صحبت میکردم، اخلاقش اینجوری نبود، چرا بی احترامی میکنه به من، چرا بد با من صحبت میکنه. اونجاست که میبینی که طرف با خانواده‌اش هم همینطوری برخورد میکنه. طرف مدلش اینه، شاید مدل خوبی باشه، شاید مدل بدی باشه، ولی خب طرف اونه. اینکه تو نتونستی حالا اینو متوجه بشی به نظرم بیشتر تقصیر خودته که نتونستی اخلاق طرفو خوب آنالیز کنی. نه 100%. آره به نظرم اتفاقا صحبتایی که کردی کاملا درسته. حالا یه قضیه قربون شما گل فرمایش میکنم. آره حالا یه قضیه دیگه که هست می‌خواستیم در موردش صحبت کنیم سروش. اون قضیه اینه که چقدر تو از خودت آگاهی داری، چه اهدافی داخل زندگیت داری، میدونی؟
چه علاقه هایی توی زندگیت داری که میخوای این علاقه ها رو داشته باشی و انجام بدی، یا اینکه چه جوری ارزش خودت رو میبینی، چه درکی از شخصیت خودت و ارزش های خودت داری، چه نیازهایی داری، چه انتظاراتی داری. به متوجه حرفت میشم. در واقع منظور اینه که خود شناختیمون در چه حده. آره. ببین چیزی که من دیدم اینه که یکی از بزرگترین مشکلاتی که داریم اینه که خودمون رو خیلی نمیشناسیم. اصلا نمیدونیم داریم چی کار میکنیم، اصلا نمیدونیم اگه وارد یک رابطه میشیم هدفمون چیه، اصلا داریم وارد رابطه میشیم که چی بشه. میدونی خیلی از کسایی که دیدن وارد رابطه میشن واقعا میخوان این لیبل سینگلی رو از خودشون فقط دور کنن. تنها هدف طرف اینه که بگه من سینگل نیستم، یا حالا دلایل دیگه هم میتونه داشته باشه. که باید یه هدفی باشه اینجا، یعنی یک هدفی داشته باشی از این کاری که داری انجام میدی. ببین ما الان داریم در مورد روابطی صحبت میکنیم که جدی ان. طبیعتا هدفی باید داشته باشی که وارد رابطه دیگه بشی. به همون دلیلی که تو بی هدف هیچ وقت یک شغلی رو شروع نمی‌کنی، بی هدف هیچ وقت مسافرتی نمیری. برای تصمیم‌های مهم زندگیت هدف داری همیشه. مقایسه نمی‌کنم اینا رو با هم، ولی خب آدم هر موقع تصمیم مهمی میخواد بگیره با یک هدف و با یک مایندستی میره سمتش. خب طبیعتا اینجا تو باید دلیلی داشته باشی، همونطوری که برم وارد رابطه بشم که نشد دلیل. پس نتیجه میگیریم که تو الان یه سری درک‌ها باید از خودت داشته باشی و ارزش‌هایی داشته باشی که بتونی اینا رو توی این وادی جا بدی. آره ببین حرفت، آره متوجه حرفت دارم میشم. فقط ما یه ویدیو قبلا درست کردیم در مورد اینکه چجوری بتونی رابطت رو خوب پیش ببری، مثلا علاوه اخلاقی رفتاری خود داخل رابطه، مثلا گیر بدی یا گیر ندی به طرف مقابل، که لینکشو لینکش همونطور که رایان یادش بود. آره اونجا لینکش هست، اونو حتما ببینید، این ادامه اونه در واقع. آره اینو که خواستم در موردی که تو داشتی میگفتی بگم که آقا رابطه روز اول که طرف مقابل رو میبینی به نظر من شروع میشه، حتی اگه به نتیجه نرسی وارد رابطه جدی نشین، از همون اول تمام چیزایی که میبینی و با انجام بدی. یه سری هستن اصلا طرف رفتار و اخلاق طرف مقابل رو نمیبینن، اصلا دقت بهش نمیکنن. میدونی طرف میره دیت میگه من با این دوست میشم، چرا نمیدونم، من با این میخوام دوست بشم، به چه دلیل نمیدونم. آقا هزار تا اخلاق بد داره، طرف حرف زنه مثلا داره میگه، حرف زنه توف میکنه تو صورتت، مهم نیست برام، من رفتم بیرون با این میخوام دوست بشم. یکی از مشکلاتی که ایجاد میشه از همینه، هیچ معیاری آره فقط میخواد بگه من انجامش دادم. آره همه انسان ها یه سری اولویت و ایدئال داخل ذهنشون دارن. مثلا میگم ایدئالی که من از دوست دخترم دارم اینی که شاغل باشه، قدش 1.90 باشه، وزنش 30 کیلو باشه. خب تا الان با 5 تا دختر دوست بودم، همشون اینطوری بودن. میرم با دیت با دختری، مثلا چه میدونم دوستم معرفی میکنه دختری به منم باهاش میرم بیرون، دفعه اولین بار اصلا دارم میبینمش، مثلا خودکار میبینم قدش 130 سانته، 95 کیلو وزنشه، خونهشون میخوابه میخوره، شغل نداره، اصلا تمام ایدئال هایی که من دارم و نداره. طبیعتا نباید وارد رابطه بشن با این دختر دیگه، ولی خیلی هستن و دیدم که وارد رابطه میشن. چرا؟ چون همین دیگه، چرا نشن، دختر است دیگه، چه فرق داره، این هم یه دختره، چون بدون هیچ فکری دارن میرن. آره خب چرا؟ به نظر دلیلش چیه که اشخاص فکر نمیکنن تو این مورد؟ خیلی هیجان زده عمل میکنن دیگه، قاعدتا خیلی هیجان زده عمل میکنن، بدون فکر میرن جلو و یه سری چیزای خیلی کوچیک میبینن داخل طرف که با توجه به همونا میخوان همه کارا رو انجام بدن، ولی در صورتی که نه، خیلی اتفاقات ممکنه بیفته، خیلی چیزای جدید ممکنه شما تو طرف در طول زمان پیدا بکنید که بعد متوجه بشین تازه که این اصلا بابا کسی نیست که من دنبالش به نظرت این به این ربط داره که از اعتماد به نفس میاد؟ یعنی چی از اعتماد به نفس میاد؟ یعنی این که فکر کنی شاید دیگه نتونم با دختری برم بیرون، شاید این دستم در بره. ممکنه از تجربه بیاد اتفاقا. یعنی چی تجربه؟ میدونی یعنی تجربه پایین، کسی که تجربه کافی نداشته توی برقراری رابطه و ارتباطاتش. ولی به نظر من از اعتماد به نفس بیشتر میاد، نظر شخصی من. به نظرم خیلی ممکن از اعتماد به نفس بیاد و اینی که فکر کنی شاید دیگه دختری سمت من نیاد، تا تنور داغه بچسبونم اینو. 100% اینم هست، ولی کسی که اعتماد به نفس پایینی داره اصولا سازگاری بیشتری هم توی رابطه داره، به خاطر اینکه اعتماد به نفسش بهش اجازه نمیده که یک سری ایرادا و مشکلاتی که میبینه رو بگه. خب آره ولی میبینه، از اون روابط سمی میشه که تو فقط داخلش داری اذیت میشی. خب نکتهش اینه که ولی میبینه، درسته؟
ولی میمیره. آره خب این به خودش آزار داره میرسونه در واقع. دقیقاً. این رسید به همون موضوعی که داشتیم به نظرم در موردش صحبت می‌کردیم یکم پیش قبل اینکه بخوایم ویدیو بگیریم، همون که خودتو باید کامل کنی. این متوجه میشی قبل اینکه بخوای وارد رابطه بشی بعد رو خودت کار کنی و خودتو کامل کنی. میدونی بر فرض مثال تو هر چقدر حالا اسمی که داره میذاری روش اسم درستی ولی هر چقدر آپشن هایی که داری بیشتر باشه شانست برای اینکه بتونی زندگی بهتری و رابطه بهتری داشته باشی طبیعتا زیادتره دیگه. این خیلی مهمه که بتونی روی چیزهایی که داری، مهارتایی که میتونی کسب کنی تمرکز بیشتری داشته باشی و بتونی رابطه رو بهتر چند تا مثال بزنی در مورد آپشن و مهارت؟ مثال دارم میگم. ببین فکر کن یه نفر شغلی نداره، خب یه نفر شغل داره، یه نفر مهارتی نداره، یه نفر آقا هر هفته میره کمپ، هر روز میره کوهنوردی، میره سافاری میکنه، میدونی میره ماهیگیری، میره آفرود. خب طبیعتا یه آدم جذابتریه دیگه، میدونی؟ آره. خب همین دیگه، همین رو دارم میگم که اگه روی مهارتات بیشتر کار کنی طبیعتا اعتماد به نفست هم بیشتر میشه. وقتی اعتماد به نفست بیشتر بشه قدرتت بیشتر میشه داخل نگفتن. اگه گزینه دختری اومد جلوت بتونی ردش کنی. آره کاملا درست فرمایش کردین. و مورد دیگه ای که هست توی همین بحث آگاهی از خود اینه که شما چه انتظاراتی باید داشته باشین، چه نیازهایی دارین و اینا چیان، چجوری میخوان برطرف بشن این نیازها و انتظارات. میدونی به هر حال هر کسی که وارد یه رابطه میشه از اون رابطه یه سری انتظارات داره، درسته؟ ببین خیلی شخصیه به نظر این مسئله، میدونی چیز واحدی در این مورد وجود نداره انتظارات تو اینا. مثلا ببین مثلا میگم یه نفر ملزمی که وارد رابطه بشه اینی که طرف رابطه جنسی باهاش برقرار کنه، ولی یه نفر اونقدر براش این قضیه در حال اون حاله مهم نیست. میدونی منظورم چیه؟ حالا من کم دارم همینجوری میگم که اصلا نخوام همیشه مثلا باز بخوایم کنیم بگم یه سری هستن که آقا اینجوری هستن، یه سری هستن اینجوری نیستن. مثال میگم انتظارات خیلی شخصیه به نظرم. یه سری یه دختری دوست دارن که مثلا حجاب داشته باشه بر فرض مثال. ببین کسایی که دوست دختر دارن و اعتقاد به این دارن که دختره باید حجاب کامل داشته باشه خیلی برام جالبه. اصلا اگه وجود داره. آره من شخصا دیدم. بابا چی؟ من دیدم. خیلی عجیبه، خیلی تناقض بزرگیه. خیلی تناقض بزرگیه. آره. دقیقاً. مثل اونی که بگی من یه پیتزایی میخوام که نون نداشته باشه. نمیدونم چه مثالی بود زدم. در نمیاد به نظر من واقعا. بحث بعدی که میخوایم در موردش صحبت بکنیم اینه که شما مهارت‌های ارتباطی رو بتونید داشته باشین. یعنی در واقع یک رابطه سالم نیاز به مهارت‌های ارتباطی خوب داره. اینکه چجوری شما بتونین احساساتتون رو بروز بدین، یعنی اینکه چجوری بتونین در شرایط مختلف از نظر کلامی پارتنر خودتون رو خوشحال نگه دارین. حتی اگر موقعی که ناراحته یا موقعی که مشکل داره، استرس داره، هر مشکلی که وجود داره، شما چجوری میتونین با یک ارتباط کلامی خوب اینا رو هندل بکنید. ببین اینم دقیقاً میشه مثل همون موضوعی که داخل ویدیو قبلی گفتیم دیگه. حالا دیگه دوباره بازش نکنیم، حالا بچه‌ها حتما برید اون ویدیو رو ببینید، اون خودم ویدیو جالبیه. اینکه بتونی احساساتت رو بیان کنی و اینکه بتونی در مورد و حتی گوینده خوبی باشی، میدونی؟ اینکه بتونی مشکلاتتون رو صحبت کنین و حل کنین با هم. به جز اینا قسمت‌های فان داستانم در نظر بگیرین. و یعنی چی؟ قسمت‌های فان دیگه، یعنی شما در طول روز باعث بشین که بخندین، باعث خنده همدیگه بشین، جوک تعریف کنین، از چیزهای مختلفی که پیش میاد استفاده بکنین برای خندوندن همدیگه. اینا هم همشون میشه بخشی از مهارت‌های ارتباطی. سازگاری یه بحث دیگه که هست میتونه خیلی اینجا کمک کنه. یعنی شما ممکنه که وارد رابطه شدین با توجه به تمام کارهایی که انجام دادین، تمام فکرایی که کردین و جنبه‌هایی که در نظر گرفتین وارد رابطه بشین، ولی یه سری چیزهای کوچیک ببینین که اونا مثلا بره رو مختون، باشون مشکل داشته باشین. خب به هر حال هر شخصی که کامل نیست، همه یه سری مشکلات دارن. سازگار بودن خیلی اینجا مهمه. درست میگم سروش؟ در واقع سازگار بودن از اونجایی میاد که به شخصیت طرف مقابل احترام گذاشتن. میدونی؟ یعنی چی سازگار بودن؟ یعنی اینکه آقا اگه طرف بخواد، مثال میگم بر فرض مثال، طرف با دوستاش میخواد بره مسافرت. بله. خب تو اگه بخوای مثلا این قضیه رو زیر پا بذاری و شخصیت طرف ازش بگیری، طرف مدلش اینه که با دوستاش میره مسافرت. خب این باعث میشه که فقط به اصل رابطه ضربه بخوره. پس در نتیجه تو باید با این قضیه سازش بیشتری داشته باشی. اصلا من کاری ندارم که این کار درستی است، کار غلطی است، که 100% کار درستیه، ولی بعد بالا پایینیای رابطه رو در نظر بگیر. فقط
طرز فکر خودت، اون شکلی که تو بچگی تو زندگیت بزرگ شدی و در نظر نگیری. یه مورد دیگه که هست و خیلی مردم ازش ترس دارن، تجربه است. تجربه چیزهای جدیدی که همیشه توی طول زندگی براتون اتفاق میفته و وقتی که شما با پارتنرتون هستین قاعدتاً خیلی همیشه چیزهای جدیدی شاید براتون توی میگین تجربه یهو برام بلند نشین بچه دار بشین. اینو یه همین الان میگم فرا بلند نشین تجربه بچه داشته بگیم میخوایم تجربه بچه دار شدن بکنیم. نه این کارو انجام ندین. من خودم شخصا من جوابگو نیستم، من جوابگو خانواده نیستم. یه قضیه دیگه که هست و خیلی مهمه، میدونی، این که ثبات عاطفی داشته باشی. این که برین جلویه و مثلا عشقم میخوام بگیرمت، بفهم این مدلش عشقم میخوام بگیرمت، میخوام بگیرمت، نه به باره چی شد، میدونی؟ نه میدونی دارم چه روزی تصور میکنم با خودکار، لباس سفید تنشه، دارم براش کل میزنم. اوه محکم زدم. من با خودم دیدم، من یه دوستی داشتم، حالا اسمشو دوستی دارم، هنوز اسمشو نمیارم، بکنم 10 روز با دختره دوست شده بود، بهش گفتش که جوجو میام میگیرمت. جوجو به کسی نگین جوجو. بعد دختره 1 متر و 90 سانت قد داشت، کتکش میزد، هر روز کتکش میزد، هیچی نمیتونست بگه، میگفت ببخشید همین. پس نتیجه میگیریم احساساتی نباشین. خیلی هم یهو سر داشت. آره خیلی هم یهو ببین همه چی باید چی بینش باشه دیگه، خاکستری باشید، نه سفید باشید نه سیاه. یه نکته خیلی قشنگی هم میخوام بگم که بعد از این نکته دیگه ویدیو رو ببندیم بریم. از تجربیات روابط قبلیتون استفاده بکنید. ببین از این خیلی مهمه، اینو که از تجربیات روابط قبلیتون استفاده بکنید و روابط قبلیتون رو وارد روابط جدیدتون نکنید، با هم مقایسه نکنید. اگه طرف مقابلتون دو رابطه قبلیتون رفته بود با دوستاش بیرون، بعد بهت خیانت کرد، دلیل نمیشه که اگه اینم خواست بره بیرون بعدش با دوستاش بره بیرون بهت خیانت کنه. در واقع اگر شما توی رابطه نکنید، یک حرکتی کردین، یک حرفی زدین که باعث ناراحتی شخص شده، شما میتونین دیگه از اون حرف یا اون حرکت استفاده نکنید. اینجوری آره دقیقاً. سعی کنید اگه اتفاقی افتاده در طرف شما که مثلا آقا مثال تو به طرف مقابلت گفتی که بابا برو با اون بابای مزخرفت، خب طبیعتاً تو به نفر بعدی اینو میگه اون ناراحت میشه. منظور رایان اینه. پس از تجربیات روابط قبلیتون استفاده بکنید ولی مقایسه نکنید. خیلی ممنون از اینکه تا الان با ما بودین و از وقتتون گذاشتین و چنل ما رو تماشا کردین. امیدوارم که چیزای خوبی یاد گرفته باشین، استفاده بکنید توی روابطتون، به خاطر اینکه تمام حرفایی که میزنیم و یه سری تحقیقات ریز راجبشون انجام میدیم. دقیقاً. و از نظر روانشناسی هم کارهایی که ما میگیم کارهای درستی که انجام بدیم. اصلا خیلی از موضوعاتی که در موردش صحبت می‌کنیم ما تحقیقات عملی می‌کنیم. یعنی مثلا برای همین ویدیو من با 7 تا دختر دوست شدم که بتونم اینو داخل حقیقی تست کنم. لایک و سابسکرایب یادتون نره، حتما برام کامنت بذارین، کامنتتون خیلی به ما کمک می‌کنه. بقیه ویدیوهامون هم ببینین. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. خداحافظ تا ویدیو بعدی.